احتمالا شما هم در رابطه با تست MBTI یه چیزایی شنیدید و دیدید که بعضی روی پروفایل خودشون می‌نویسن INFJ، ENFJ به همون تست MBTI اشاره دارن. بریم ببینیم که چجوری میشه این تست رو داد و در آخر در رابطه با این موضوع صحبت کنیم که تا چه حد این تست علمیه و چقدر میشه روش حساب کرد. خب اول از همه ببینیم که چجوری تست بدیم. اینجا شما یه 16 پی که بزنی خودش یه دونه پیشنهاد میاد. اینی که بزنی رو اولی که کلیک کنید وارد سایتش میشه. حالا من تو قسمت توضیحات لینکش هم براتون میذارم. اینجا که باز شد شما روی این عکس کره زمین که بزنید بعد میتونید بیاید روی فارسی کلیک کنید زبانش فارسی بشه. بعد روی شکرکران در آزمون بزنید. اینجا سوالات رو برای شما میاره که شما باید بخونید و بعد بهشون پاسخ بدید. مثلا اینجا نوشته معرفی کردن خودتان به دیگران براتون سخت است. اگه یکم با شخصیت شما میخوره یکم موافق رو میزنید. اگه یکم بیشتر وسطی و اگه خیلی شبیه شماست آخری رو میزنید. مخالف هم که همین شکل دیگه. وسطی هم که یعنی هیچ کدومش نیست. فقط این بالا 3 تا توصیه کرده به شما، اینکه کمتر از 12 دقیقه طول بکشه. دومی که صادقانه باشه حتی اگه از پاسخ خوشتون نمیاد. و سومی که سعی کنید هیچ پاسخ بی‌طرفانه باقی نذارید. خب اینجا ما شروع می‌کنیم میزنیم همه رو تون من چون وقت ویدیو طولانی نشه تون میزنم که سریع برسیم به نتیجه. برای شما با دقت بخونید و بزنید. هر چقدر با دقت بیشتری بزنید جواب نهایی دقیق تر در میاد. ولی خیلی هم دیگه صبر نکنید دیگه. اولین چیزی که بزنیتون میرسه بزنید. تستا رو کلا نباید خیلی بهشون فکر کنی یا وسواس به خرج بدید. %70 رو زده که گذروندیم. 90%. خب اینجا یه توضیح کلی درباره شخصیت شما به شما میگه و اسمش هم به شما میگه. ISTP. هر شخصیتی یه اسمی داره. اینجا مثلا چیره دست اسمش. شما پایین که بیاد یه توضیح کلی درباره شخصیت شما به شما میگه. و انتهای صفحه که بیاد 4 نفر رو عکسشون رو گذاشته که آدم معروفی هستن که این شخصیت رو دارن. مثلا مایکل جردن. بالاتر که بیاد سمت چپ صفحه بخشای دیگر رو زده که فقط نوشته اینا دیگه زبانش انگلیسیه. مثلا من اگر کلیک کنم زبانش دیگه فارسی نیست انگلیسیه. ولی بازم مشکلی نیست. شما یه کرومو نصب کرده باشید و اون سایت رو با هم بالا برده باشید یه راست کلیک بکنید اینجا نوشته ترجمه به فارسی. دیگه بزنید خوش فارسی میشه. اگه اینجا شما زبان فارسی رو نداشتید این گزینه اول رو انتخاب میکنید میایید زبان فارسی رو پیدا میکنید بعد دانو میزنید و فارسی میشه. باز اینجا دوباره یه سری توضیحات دیگه داره و اون که خوندید میتونید بیاید بخشای دیگه مثلا روابط عاشقانه. باز دوباره میایید اینجا راست کلیک فارسی دوباره فارسی میشه و میخونیدش. آخرش هم که نتیجه رو میتونید بخونید که نتیجه گیری کرده. خب این بخش تست دادنش که چجوری تست بدیم. حالا درباره این صحبت کنیم که تا چه حد این تست علمیه و چقدر میتونه تو بخش‌های مختلف زندگی ما به ما کمک کنه. مثلا نقاط قوت، ضعف، روابط عاشقانه، دوستی‌ها یا اصلا مسئله شغلی تا چه حد میتونه به ما کمک کنه. اگه خیلی ساده بیام این بالا بنویسیم آیا تست شخصیت MBTI معتبر است؟ یه سری سایت میاد بالا که اکثرشون مخالف این تستن و لحاظ علمی این تست رو زیر سوال میبرن. یعنی کم پیدا میشه که ازش دفاع کرده باشن و اکثرا معتقدن که این تست جنبه فان داره. از این جهت که باش میمای زیادی میسازن و طرفدار زیادی هم داره. به طور کلی اگه بررسی کنیم میبینیم که این تست شاید یه نگاه کلی درباره شخصیت ما به ما بده. اما نمیتونه به ما کمک کنه که مثلا دوستامون رو باش انتخاب کنیم، شغلمون رو انتخاب کنیم یا مثلا تو رابطه عاطفیمون به ما کمک کنه. نمیشه خیلی روی این تست حساب کرد. برای اینکه ما بخوایم خودمون رو خیلی خوب بشناسیم بعد مطالعه‌مون رو زیاد کنیم، با یه افراد متخصص و با تجربه صحبت کنیم. این کمک میکنه که ما خودمون بهتر بشناسیم. کلا تستا به تنهایی خیلی کار خاصی نمیتونن انجام بدن. خب امیدوارم این ویدیو بهتون کمک کرده باشه. اگه سوالی داشتید بپرسید حتما میخونم و جواب میدم. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.